درود عزیزانم. بعد 80 روز بینتی کشیدن امروز میخوام بهتون یاد بدم که چطوری به صورت کاملا رایگان فیلتر شکن‌های بسیار رایگانی به دست بیارین، چون واقعا بعد الان 80 روز بینتی کشیدن که نتا وصل شده هنوز وی پی ان ها گرونه. یعنی گیگی مثلا من 100 تومن دیدم، 40 تومن دیدم، واقعا گرونه و به صورت رایگان هم ویندوز هم اندروید میخوام بهتون یاد بدم. برای شروع میریم خب ویندوز، کرومتون رو باز کنید، لینکی که داخل کانال تلگرام یا روی صفحه گذاشتم رو بزنید، سایت اولی که میاره رو برید داخلش. خب ما اینجا میایم، اینجا اولی رو من برای خودم یه دور ریمووش کنم. اینجا افزودن به کروم رو بزنید، ادش کنید، وایسید دانلود بشه. یه فایل دانلودی به شما میده که الان من دانلودش کردم. وایسین دانلودینگش کامل دانلود بشه. حالا برای من دانلود شدش. حالا کرومو میایم عقب، برمیگردیم سر کروم اصلیمون، روی این گزینه بالا میزنید، فری وی پی ان رو میزنید، منتظر میشین این لودینگش کامل تموم بشه، وارد سایت بشید. لود ما کانکتینیون رو میزنیم، نکست هم میزنید، داون. خب وقتی این کار کردیم دانلود فور ویندوز رو بزنید. دانلود فور ویندوز زدید، صفحه رو یه دور دوباره ببندید، دوباره بیاین اینجا، دوباره فری وی پی ان رو بزنید، دوباره پروسه کانکتینگ استارت میگی، بعد وای میسین یه ضرب در این بالا میاد. وقتی اومد اینو میزنید، سرور مورد نظرتون رو انتخاب میکنید و وای میسید تا بهتون پینگ بده. فکر کنم طول بکشه. بعد من برای امتحان اومدم داخل مثلا تلگرام که بخوام برم مثلا این تو براتون یه تست بگیرم. اینجا یه چند تا چرت و پرت بنویسم، وای میسم تا این یه دقیقه آپدیت داره میده. این بالا نگاه کنید، داره پیام هم میره، خیلی هم سرعت خوبی میده. 2 دقیقه وایسین انگار خداترین نت ممکنه داری. تمام. این هم از آموزش ویندوز. بریم سراغ آموزش اندروید. خب بریم برای آموزش روی گوشی. خب جستجوتون رو باز کنید، سرچ کنید AM تونل. این برنامه AMD تونل پرو رو اول دانلود کنید، بعد این برنامه رو هم دانلود کنید. جفتش رو دانلود کنید، جفتش به دردتون میخوره. منتظر میشیم این دوتا دانلود بشه. فقط این که برای پی سی نکته بهتون بگم، اگر خواستین بلو استکس رو دانلود کنید با وای فای مخابرات خیلی بهتر میتونید اصلا بلو استکس رو بالا بیارید یا دانلود کنید. خب ما اینجا اول دوتا برنامه داریم که این دوتا هستش، فرقی نمیکنه، ولی باید جفتشون رو دانلود میکردین چون ممکنه یکیشون اختلال بخوره. وارد یک کدوم از اینا بشین، وارد فیلتر شکم بشید، این 4 تا گزینه رو میبینید، بذارید روی فست دی ان اس، دکمه استارت رو بزنید، دقایق منتظر بشین متصل بشه. حالا وقتی که متصل شد یه تست تلگرام بخوام براتون بگیرم. خب من الان اومدم داخل تلگرام، بذار چند تا متن براتون همینجوری بنویسم که سرعت وی پی ان رو ببینید. سرعت وی پی ان داخل اندروید به این صورته، داره دانلود میشه و یعنی خیلی سریع الان داره همینجوری هم پیام میره، نمیگم بده. واقعا سرعت نتش داخل تلگرام خیلی خوبه نسبت به وی پی ان رایگان. الان جامپ هم چون خود خیلی اختلال داره به خاطر همین اینجوریه. حالا امیدوارم از آموزش لذت برده باشین. تا ویدیوی بعدی، بدرود.